قاعده 101 به تمامی پیامبران علیهم السلام به طور اجمالی و تفصیلی ایمان داشته باشیم. یعنی بالای ما و شما از دیدگاه عقیده یعنی فرض اعتقادی است. یکی فرض عملی هست، یکی فرض اعتقادی هست. در فرض عملی انسان اگر عمل نمیکنه گناهکار میشه. مثلا اگر نفر روزه نمیگیره این گناهکار میشه. اما دمی روزه اگر کس باز از روزه انکار میکنه، متوجه ایمان داشتن به روزه این فرض اعتقادی است، بازی کافر میشه. فهمیدین یعنی؟ پس یکی از فرایض اعتقادی است که ما و شما باید به تمام پیغمبران، به تمام کتاب ها پیغمبران به طور اجمالی و تفصیلی ایمان داشته باشیم. اجمالی چی معنی؟ اجمالی است که بر ما پیغمبران تعدادشان بسیار زیاد بیان شده. حتی در یک حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله میگه که تعدادشان در حدود کمتر یا بیشتر از 124,000 پیغمبر است. پس ما به تمام از این پیغمبرها به شکل اجمالی ایمان داریم. هر پیغمبری را که الله فرستاده برای بشریت ما به او پیغمبر ایمان داریم، چی نبی باشه چی رسول باشه. و اما به شکل تفصیلی به او پیغمبرای مفصل ایمان داریم با نام که نامشان هم ذکر شده. مثلا بعضی پیغمبرها هستن که اونا برای ما و شما چی هستن؟ با نام ذکر شده. پس ما با او پیغمبر با اونمو تفصیلی که آمده با اون تفصیل ایمان داریم. با موسی علیه السلام به نامش ایمان داریم که موسی یک شخصی به نام موسی چی بود؟ پیغمبر بود. بالای از کتاب نازل شده بود به نام چی؟ به نام تورات. پس به این شکل تفصیلی ایمان داریم. و پیش کی رفت؟ و پیش فرعون رفت و فرعون امرای برادر خود رفت و امرای از یک پیغمبر دیگه بود که او برادرش بود و او هارون چی نام داشت؟ هارون نام داشت نه؟ پس به این شکل این تفصیلی میگن.